سوال میکنن میگن که چرا اینقدر اتود زیاد میزنی؟ همشون به این سه خوشنویسی دارن. خب آره اون میگم اون تمه هستش. ما اگه بریف رو در نظر بگیریم حال طراح کجاست؟ بذار اینجور بگم، مثلا اگه کسی شاده یا یکی عصبانیه این کار رو اتفاقا خیلی پخته میکنه. اینو چند بار گفتم خوشنویسی اصلا انجام میدم، ولی این به این معنی نیست که نمیشناسم. اون چیزی که تو ذهن تو بود رو من انجام دادم ولی پیشنهاد من نیست. اوه یهو از لوگوتایپ آره. مرسی از دعوتتون. چه قربونت جای برم. جالب و آره با خیلی با صفاست اینجا. حالا باید دور بزنیم بچرخیم جای بالش هم ببینیم. اینجایی که ما نشستیم یه کوچولو یه شمایی از مقبره حافظه و فکر می‌کنم ما تو شاهنشین اینجا اومدیم. دقیقاً. آره پلان خیلی خوبیه. مثلا هر تیکش مثلا میتونه شاهنشین باشه. خیلی آره خیلی خیلی زیباست. یه دوتا موزه هم اینجا هست. بذار اینجوری بگم که ما الان تو موزه نگارستانیم و اینجا دوتا موزه داره. یکیش مربوط به بانک پاسارگاده و یکی موزه کمال‌الملک. عالی. اون بانک پاسارگاده رو فوق‌العاده است، یعنی اصلا یه چیز یه چیز استثنائیه. پیشنهاد میکنم بیایید و اینجا رو ببینید، لذت ببرید. هم از فضاش خیلی دلنشینه، همین که موزه کارهای بسیار بسیار درجه یکی توش هست. درود بر تو. آره من اینجوریه که آرشیو میکنم ولی خب اون قدیمی ها رو واقعا دیگه اصلا فرصت نکردم. حتی این جدیدی هم بعضیشون اینجوریه که نتونستم، ولی دارمشون. تقریبا چیزی رو خیلی دور ننداختم یا گم و گور نشده، دارمشون. ولی تا حدودی تلاش کردم که تو تایپ فیس ها ماجرا خیلی اوکی تره. لوگو تایپ ها بخاطر همین که منسجما اوکیه. حالا ما آره. بچه‌ها فایل تصویرش هم نشون میدیم. آره خیلی هم عالی. دم شما گرم. زنده باشین. با عتیق شروع می‌کنیم. آره یه لوگوتایپ لاتین بود که ازم خواسته بودن در واقع طراحی بکنم و این سفارش قرار بود اول فارسی باشه، ولی وقتی باشون صحبت کردم و دیدم که کار آره بین‌المللی و اینهاست، قراره که خارج از ایران بیشتر کار کنن، پیشنهادم اینجور شد که خب اوکی بیایید شما روی در واقع لوگوتایپ لاتینش در واقع کار بکنیم و اونها هم پذیرفتن و کار ادامه پیدا کرد و به نظر من کار خوبی شد. مثلا دوست داشتم. آره یه چیزی که پیش میاد گاهن سوال میکنن میگن که چرا اینقدر اتود زیاد میزنیم. ماجرا اینه که یه وقتایی کارهایی که ما انجام میدیم توی ذهنمون ممکنه که رد بشه، اما این رو بایستی به مخاطبمون و در واقع اون که سفارش دهنده نمایش بدیم که بدون در واقع این کارهایی که کردیم اون چیزی که توی ذهنش بوده یا تو ذهن ما بوده چیه و اینجور نباشه بگیم خب فلان. بعضی وقتا اینجوریه که میگن فلان کارم میتونستی بکنی یا اینجا رو میتونستی اینجوری بکنی. اینو وقتی به سفارش دهنده به صورت تصویری در واقع ارائه میدیم، این کار انجام میدیم، دیگه اینجور نیست که بگیم من به این تو ذهنم فکر کردم. میدونی یه چیز در واقع واقعیه، میگم که ببین اون چیزی که تو ذهن تو بود رو من انجام دادم ولی آره ولی در نهایت پیشنهاد من نیست. از بین همه کارهایی که انجام دادم مثلا 2 تا 3 تا در واقع پیشتر ارائه میدیم که این به اون نزدیک‌تره. این کلمه من سوال بپرسم که بریف چقدر تاثیر داره تو این ماجرا؟ هر چقدر بتونن یه طراح رو بریف بکنن، طراح توی اون در واقع حول و محور اون بریفه تلاش میکنه که طراحی رو پیش ببره. یعنی درصد بخوای بهمون بگی به نظرم خیلی مهمه. 100%. آره یه وقتایی طراح شروع میکنه به اینکه پتانسیل خود حروف رو در واقع باهاش پیش بره، ببینه
مثلا به طور مثال توی همین پروژه هلیوس که پروژه بسیار پرکاری بود که خودت هم در جریانی و به نتیجه در واقع نهایی هم نرسید، ولی خیلی روش کار کردیم. بریف داشت، روی این مثلا تلاش کردیم که بر اساس اون بریف پیش بریم، ولی یه وقتایی هم یه چیزی توی ذهن در واقع سفارش دهنده است که این هماهنگ نمیشه و نمیتونیم کارو پیش ببریم. این پروژه خیلی مفصلی بود. من و تو رضا بختیارفر روش در واقع حسابی اتود کردیم، ولی خب میگم نتیجه‌ای که نهایی باشه اونها رو نتونستیم. این سوال از رضا میپرسم حتما، این که چند تا اتود واقعا؟ ببین گفتم یه وقتی طراح داره تلاش میکنه که قابلیت‌های یک کلمه که سفارش شده، یک عنوان رو این رو بهش بپردازه، این دغدغه خود طراحه. یه جایی هم سفارش دهنده میگه که ببین بریف من اینه، تو سعی کن تو حول محور این در واقع کارها رو پیش ببری و تلاش میکنه طراح توی اون در واقع بریفه کار رو پی ببره. ولی اینکه تعداد بخوام یا واقعا اینجوری نیست که تعدادی باشه. یه وقتی هم بوده ما با کار کمتری به نتیجه‌ای که می‌خواستیم رسیدیم. ببین عرفش اینه که میگیم معمولا مثلا 3 تا 5 تا این همچین تعدادی، ولی خب مثلا اسکچ‌ها خیلی گیج کننده نیست. یکم برای سفارش دهنده کار سخت میشه. یکم برای سفارش دهنده کار سخت میشه، ولی خب باید طراح هم یه مدیریتی روی پرزنس داشته باشه. حالا طراح تلاش میکنه که کارو به بهترین شکل انجام بده، ولی خب یه مدیریتی هم به نظر من میخواد، اینکه تو مشتری رو هم خوب بشناسی، بتونی باش در واقع کارو خوب پرزنت بکنی. این خیلی مهمه. صرفاً اتود بذاری و بگی خب ممکنه گیج کننده باشه. اون نکته که تو میگی خیلی. از ما 2 تا ارائه داریم. یکی حالا اتودی که میزنی و ارائه میدی به کارفرما، دو ارائه و پرزنتش. دقیقاً. اینم پروژه خیلی باحال و خوشمزه شد که با تو کار کردیم. خیلی مفصل بود. من خیلی دوستش دارم. میدونی صرف این اتودا، حالا بچه‌ها دارن فرمای حروف رو میبینن، یه دورانی از زندگی ما انگار. یعنی اتودا رو میبینیم، باروس رو میبینیم، هلیوس، اینطوری. وقتی من خب خیلی مراجعه اونجوری ندارم، کما اینکه میبینی گاهن بین اینها لوگوتایپ هایی که هنوز در واقع به این شکل آرشیوش نکردم، ولی وقتی گهگاهی مثل الان که هستیم دارم مراجعه میکنم یاد خاطراتش هم میندازه. یعنی به هر حال یه چیزایی هم کنار این هستی که با آدم پیش میاد، خیلی جذابه. چقدر حالت تاثیر داره تو اتود زدن؟ یعنی ما اگه بریف رو در نظر بگیریم، حال طراح کجاست؟ میدونی چی میخوام بگم؟ حال طراح یعنی حالش خوب باشه طراحی. مثلا یه جا عصبانی، یه جا خوشحال. اون بریفه چیه؟ یعنی جلوی اینو میگیره که اون خوشحالی یا عصبانیته؟ به نظر من بذار اینجوری بگم، مثلا اگه یه کسی شاده یا یکی عصبانیه، این کار رو اتفاقا خیلی پخته میکنه، به خاطر اینکه حس داره بهش اضافه میکنه. خیلی. یا کسی که داره تو سکوت کار میکنه یا با یه موسیقی داره در واقع کار رو پیش میبره، یه تاثیرایی داره. ولی اینکه تو حال داشته باشی طراحی بکنی هم هست، یعنی ذهنت آزاد باشه. یه وقتایی مشغله ذهنی گاهن اینجوریه که تو کلافه میشی، داری اتود میزنی ولی متوجه میشی که نه این در نمیاد. شاید این چیزی که راجع به حال خوب داری میگی اینجوریه. اجوکم؟ اجوکم یه کمپ آموزشی بود که کارشون در واقع آموزش بود و من تلاش میکردم اینجاها اون فضای کمپتو رو تصویریش بکنم. بیشتر برای کودک نوجوان بود، یه تم این تیپی داشت. یه نکته میخوام بهش اشاره کنم. ببین ما اتودای دستی داریم، از تو میدونید به شدت تمیزن و میدونی خطا و دسنای خیلی تمیز و یعنی عملا توی سیستم ما خیلی کار عجیب غریبی قرار نیست بکنیم. بچهای جوان رو میبینم که
کار دستی مثلا 20% 80% تو سیستم به سرانجام میرسه. چیه صحبتت باش؟ ببین خب ما اینجوریه که نوع پرزنتمون اون خروجی نهایی نیست. یعنی ما این اتودا رو تا حد تقریبا نهایی شدن پیش میبریم و همین رو با سفارش دهنده به اشتراک میذاریم. به خاطر این مهمه اون چیزی که شما داری نشون میدی با خروجی نهایی خیلی تفاوت آنچنانی نداشته باشه. یعنی اینجور نباشه که مثلا شما یه اتودی زدی بعد اون سفارش نهایی اصلا یه چیزی دیگه از آب در اومده. اونجا سفارش دهنده میگه این چرا اینجوری شد، من اون اتوده رو بریم ببینیم یه بار دیگه. اینجا یه تعارضی به وجود میاد. از این جهته که تلاش میکنیم اون اتوده خیلی نزدیک باشه به خروجی فاینال ما. من میدونی چی میخوام برسم به این صحبت که آیا باید رو کاغذ به نتیجه رسید و بعد رفت تو سیستم، یا نه تو کاغذ میتونی حد و حدود رو در بیاری، موقعش رو توکل به خدا و سیستم رو برو بریم. حالا کاری که من انجام میدم این شکلیه، ولی لزوما این تنها روشی نیست که وجود داره. ممکنه یه کسی دیگه بگه که نه من مثلا با یه روش دیگه پیش میرم و جوابم میگیره و اوکیه. این روش سختیه. آره این خب خیلی زمان بره، ولی خب یه لذتی هم داره دیگه. تو داری کیف میکنی وقتی طراحی میکنی روی کاغذ. حالا بر من اینجوریه، شاید یه کسی دیگه مثلا توی نرم افزار این لذت رو داشته باشه، بتونه اونجا مثلا کارو پیش ببره. این یه پروژه خیلی جذاب بود. دو زبانه است. آره این دو زبانه است. حوزه کارش چیه؟ این ساندویچای آماده است. خب ولی خب به نتیجه نرسید. اتودای خوبی هم توش کار کردم. اینو خیلی دوست داشتم. حالا من یکم سریعتر میرم. آره یه وقت هم از این بازی‌ها در آوردم، ولی اینو به این همون جایی که میگم تو باید مدیریت داشته باشی. من این کارو به سفارش دهنده نشون ندادم. بازی ذهن. آره بازی ذهنم دوست داشتم باشه، ولی خب این آره ارائه ندادم. چقدر تفاوت بین آره این دوتا کاملا. این همون جاست که میگم دارم تلاش میکنم ببینم خود حروف چه قابلیتایی دارن. احتمالاً به این خاطره که اون بریفی که از سمت سفارش دهنده شده بریف قوی نیست و منو هدایت نکرده و من خودم باید برم جستجو بکنم. آره فرشویانه. حالا یه سوال دیگه هم برام پیش اومد، این که کپی پیست کردن فرما، مثلا تو ف و واو رو اینجا مشترک گرفتی. معمولا زیاد می‌بینیم تو فرما انگلیسی که بچه‌ها این کارو میکنن. کجا باید بفهمیم که آقا ببین یکی از جذابیت‌های بشری تکراره. در واقع وقتی تو چیزی رو تکرار میکنی ریتمه، در واقع به دست آوردن این ریتم توی لوگوتایپ خیلی تاثیر داره. در تضاد با خلاقیت نیست. خب یه جاهایی آره تو میتونی از این بگذری و اساساً به این پایبند نباشی. یکی از اون چیزایی که چشم رو جذب میکنه این در واقع رفتار ریتمیه که وجود داره. حالا مثلا اینجا سعی کردم با اون مثلا مدل نخ فرش و ایناست یا چیزای شبیه به این کار انجام بدم. پروژه بسیار دوست داشتنی برای من موتنرو، به خاطر اینکه قشنگ شدن این تخته انداختن اینجا. از اون اتود اون بالا. آره اتفاقای خیلی جذابی توش افتاد و خیلی دوست داشتم این پروژه رو. حالا بعضی پروژه ها مثلا انفرادیه، بعضی ها رو مثلا اشتراکی کار کردیم، با همکاری کار کردیم. پروژه های جذابیه، خودم خیلی دوست دارم. اون نقطه‌ای که تیک یک لوگوتایپ میخوره کجاست؟ این که این خوبه دیگه، اینو من روش کار نمیکنم، میرم سراغ اتود بعد. چه اتفاقی یا چه چیزی؟ اینجوره که بعد از اینکه اتود کردم قشنگ یه جورایی راضی کننده نه ها، ولی تعداد اتوده داره خوب پیش میره، یه استاپ میکنم کارهایی که تا الان کردم و یه کوچولو میذارم نگاه میکنم، میگم خب این اوکی، این با بریفه نمیخونه، حذف میکنم. از حذفی هم معمولا این کارو میکنم، یعنی شروع میکنم حذف بکنم.
و اونایی که میمونه میگم خب حالا بین اینا کدوم مثلا اینا خوبه، بعد این دوتا رو میذارم کنار، میگم خب این دوتا رو دارم، حالا یه ست دیگه شروع میکنم احتمالاً بر اساس بیریف یه ذره به بیریف نزدیکتر میشم و اونو ادامه میدم. اوه یهو از لوگوتایپ رفتیم. آره اینا یه کارهای دلی دیگه انجام دادن دیگه، نمیدونم از این طرف بهش نشون دادن زمان کالدار چک کنم ولی فکر کنم اوکی باشه. آره اینجا اصلا خورد بوده. ازت بخوام بخونی برامون یا نخونی برامون؟ این لغت حرومزاده است. بعد یه تایمی برق خیلی میرفت، من کار داشتم اینجا آره این اتوده رو کار کردم دیگه. اینم کمال الدین بهزاده، این تلاش کردن که آره یه کوچولو آره حالا راجع به این شمشیر یه ذره چیز دارن. شمشیر اوکی ما آره یه کوچولو ما آره شما هم شمشیر ببینید. آره آخ کاچیران. آره کاچیران کاری که تقریبا فکر می‌کنم 1-2 ماه پیش ما در واقع ارائه دادیم، کار باحالی شد، فیدبک های جالبی داشت. حالا راجع به این قضیه با رضا هم صحبت می‌کنم اگه فرصت پیش بیاد. یه سری‌ها میگفتن که فکر می‌کنم این آره تقریبا این بود. آره اینکه چرا بین این همه معمولا تو کامنت‌ها می‌خونیم آقا این همه اتود خفن چرا آره یا چرا اینقدر خلاصه شد یا ببین یه وقتی خب بریف هست ما بر اساس اون پیش میریم، حالا اون خلاقیت چیزایی که میگن بعداً ممکنه که مثلا توی مجموعه به این نتیجه برسن که آره این چیزی که مثلا روی این طراحی شده یا مثلا این فرمه به اون چیزی که ما می‌خوایم نزدیک‌تره یا آره و ما تلاش میکنیم توضیح بدیم که ببین اینجوریه یعنی نمونه‌های دیگه رو هم نشون بدیم، دلایل قوت و ضعفش رو یه جاهایی راجبش صحبت بکنیم، ولی خب در نهایت تصمیم گیرنده آره سفارش دهنده است دیگه، خیلی نمیتونیم. شده که کاری رو تایید کنه که اصلا دوستش نداشته باشه؟ نه اصلا دوست داشتنی که خب آخه یه ذره اینجوری نیست، ولی آره بوده که ترجیح میدادم انتخاب دیگه ای داشته باشه. یه وقتایی شاید به علت ضعف من در پرزنت بوده که اون به اون سمت رفته. حالا بچه‌ها سعی می‌کنیم فایل‌ها رو نشون بدیم یه تعدادی ببینم، ولی خب آره لطف داره که اینطوری ورق بزنیم ببینیم چی ماجرا. آره مثلا من اینجا واقعا انقدی به بریف ربط نداشت ولی من تستش کردم. آره تستش کردم. برای لوگوتایپ دو زبانه چطوری رفتار میکنیم معمولا؟ یعنی از فارسی به انگلیسی؟ حتما فارسی رو کار میکنیم، مگر اینکه گفتم یه پروژه باشه که اصلا بیسش اینجوری باشه که ما با در خارج از ایران بیشتر کار میکنیم تا ایران داخل، اونجا دیگه خب ماجرا یه ذره فرق اونجا اولویت میشه، ولی حتما اول لوگوتایپ فارسی رو به نتیجه میرسونیم. ضمنش داریم اونجا که میگم پیش‌طرح داریم ارائه میدیم، برای اون پیش‌طرح‌ها لاتینو کار میکنیم حتما که هر دو رو در کنار هم ببینه سفارش دهنده. آره دیدید براتون اینا رو سر جای درستش قرار بدم. آره اوکی. فرصت نکردم بچینم، کار جذاب میجاست، میتونیم مثلا آره فایل‌ها رو نشون میدیم. آره برگر کلابه که برای هم آره ریویو هم اینجا داشته باشیم در محل که حالا بچه‌ها فایلاش هم میبینن ببینیم که چه خبره. من سر این اتودی که زدم بدیدم کاش برگری نبود، مثلا یه چلو کبابی بود. آفرین خیلی آره خیلی در می اومد. یعنی وقتا اینطوری میشه که تو میگی خب اوکی من این کار انجام دادم ولی مثل این به برگری نمیخوره راه داره. آره و بعد تو یه اتود دیگه ای رو در واقع کار ما نیاز به یک کبابی فکر می‌کنم مثلا اکبر کباب. آره جواب کباب خونه یا کبابچی یه چیزی تو این مایا. کلمات مشترکش برای من اکبر کبابه شاید. آره کافوره و در اینجا دیگه سعی کردم اون
حالت برگر که هست رو داشته باشه تقریبا همه حروف. آره خیلی برام جالبه مهدی که تو در عین حال که میتونی کاملا هندسی کار کنی مثل اتودایی که داری میبینی، آره این فضاهای آره این دوتا یک پارادوکس جالبی هن و اینکه یک طراح بتونه این کار انجام بده خیلی آپشن جالبیه. آره خب باید محدودن، تو باید بتونی بر اساس میگم اون بیریفه حتما همه سفارش دهنده یه چیزی نمیدن مشترک نمیخوام، بایستی این تفاوت وجود داشته باشه و تو بایستی کار بکنی و بتونی نیازشون رو در واقع پاسخ بدی دیگه. حالا به صورت تصویری باحال این دیجیتال برگراش خوشمزه بود، خوب بود. آره این اتفاقا هم فضای دیجیتالی رو داره. و اینجا خیلی خانه‌ای براشون مهم بود، به خاطر همین اصرار داشتن که مثلا خوب خونده بشه، چیز دیگه ای مثلا خونده نشه. آقا این فوق‌العاده. آره این خیلی توپالی، ولی اینو از قضا به سفارش دهنده نشون ندادم. چه عجیب. به خاطر اینکه در واقع یه مقدار تم کودکانه داره. درسته که برگر واقعا برگر توپولی هم هست، ولی برگر کلاب انگار یه شخصیت دیگه‌ای داره، یه ذره تمش فرق داره، صرفاً برگری نیستش که من فقط بخوام اون فضای در واقع برگر رو توی لوگوتایپ بیارم. این یه آدمیه که اگه بخوام کاراکتر سازیش کنم، یه آدمی که با کت شلوار میره برگر میخوره. اونجوری هم نیست، ولی خب اینم دیگه این که فقط برگر باشه. کاراکتری برام سفارش دهنده یه کسی بود که در واقع کار بدنسازی انجام میداد و اصلا یه شخصیت جالبی داشت. آره خیلی باش راحت بودم، خیلی پروژه آره دوست داشتنی بود. خیلی مهمه که تو ارتباط خوب با سفارش دهنده برقرار کنی. به نظر من بخش عظیمی از کار اون ارتباطه است و تو اونجا میتونی کارت رو خوب پرزنت بکنی و ارائه بدی. آره اوکیه. یه زحمت ورق زدن این نام دیگه با تو شده صبحان. لذته. آخ کیوان اینا رو در بچه‌ها ببینن، فایلاشو ببینن تو واقعا دیگه. آره مهنا رو بذار ببینیم. مهنا رو فایلشون بدین. آره اینا دیگه واقعا ببین خیلی زیاده. بانی مودم هست و من فکر میکنم که زمان زیادی میبره بخوام دونه دونه اینا رو با هم دیگه پیش برم. بتیسا هم کار باحالی شد، هم کار دوست داشتنی شد. نوع خدماتش بتیسا الان واقعا یادم نمیاد اینا که بخوام دقیق بگم چی بوده. حالا توی پیج هستیم توضیحش دوستان عزیز میتونم آره اطلاعات بیشتر به صفحات اجتماعی مهدی آره رجوع کنم. این کارم دوست داشتم، تقریبا یکی از آخریناست که بهم سفارش داده و تلاش میکردم. ببین من خط نمینویسم، اینو چند بار گفتم، خوشنویسی اصلا انجام نمیدم، ولی این به این معنی نیست که نمیشناسم یا مثلا اصلا نمیشناسم. یه حدودی میدونم ازش و تلاش میکنم که بر اساس اون رفتار جدیدی میبینیم. آره یعنی خوشنویسی ندونستنش باعث میشه که رفتار جدیدی دقیقاً تو این ترکیب رو نداری دیگه. و من برای اینکه خلاصه تر بشه این ریتم اتفاق بیفته و این یعنی اگه من می‌خواستم بنویسم مثلا نهفت بایستی از و مدی همون وسط استفاده می‌کردم ولی اینجا تلاش کردم که یک در واقع فرم رو تکرار بکنم و این جذابیت رو بیشتر بکنم. حالا اجازه بده من قضیه خوشنویسی ازت نپذیرم و ابتدای دختر ایران رو ببینیم. آره اوکی. برای فکر کنم تعدادش طوری هست که بشه ریویو داشت. آره اوکی. خب بچه‌ها دختر ایران رو می‌بینیم. دختران ایرانه. آره دختران ایران آره. که همشون به حیث خوشنویسی دارن. خب آره اون میگم اون تمه هستش ولی خب واقعا دقیق نیست. آره آخه دقیق بودنش میدونی خوشنویسی دیگه، یعنی خوشنویسی که خطاطی هست. آره
ببین اینو میتونیم خطاطی ببینیم، خوشنویسی اسم میکنم میتونه لوگوتایپ نشه، یعنی تا یه جایی. حالا شاید هم این نظرات موافقان و مخالفان زیادی داشته باشه، خب ما اما نیازی که استاندارد سازی بشه یه فرمی برای لوگوتایپ و خوشنویسی لزوما شاید این پتانسیل رو به تنهایی نداشته باشه. برای همین که تو میگی که مثلا من شناخت دارم از خط‌وری خوشنویسی نمی‌کنم، دقیقاً پاسخ این سوال میتونه باشه که شاید صرفا یک خوشنویس در حال لوگوتایپ میتونه نباشه. آره ضمن اینکه ما خب خیلی مثلا تو سالهای قبلتر استفادهمون از خط خیلی بیشتر بوده توی لوگوتایپ و الان انگار اینجوریه که حروف رو تلاش میکنیم دیزاین بکنیم تا اینکه صرفا یک رفتار خوشنویسانه بر اساس اون قاعده و ساختار داشته باشیم. خوشنویس هایی که طراحی لوگوتایپ میکنن و کسی تو ذهنت هست ببینیم؟ آیا احسایی فوق‌العاده است کاراشون، آیا صداقت جباری. آره اینا دیگه کسایی که واقعا خیلی خوب کار کردن تو این زمینه. دیگه رفتی سراغ قلم‌نویی مرکب. آره یه جایی دیگه. با چه ابزاری راحتی بیشتر؟ من رو گلاسه نمی نویسم عمدتاً، یعنی اینجوریه که رو کاغذی که یه مقدار در واقع زبر باشه تلاش میکنم آره کارمو پیش ببرم. یا مثلا رو پوستی ابزار نوشتن حالا اینجا حالا معمولا ماژیک، یه وقتایی مثلا مرکبی، ولی عمدتاً همینجوریه ماژیک رو انتخاب میکنم. سرگرد یا آره خب بستگی به میگم به بریفه داره دیگه. آره یه وقتایی مثلا اصلا نقاشی میکنیم، یعنی شروع میکنیم به نقاشی کردن آره تا اینکه بنویسیمش. اینم یه سری کاره که دیگه من اینا رو اتوداشو واقعا اینجا ندارم، ولی خب اوکی ما اینا رو آره اینا رو میتونیم فایل نشون بدیم و اینطوری داشته باشیم. آره یه تایمی هم من کار در واقع خارج از لوگوتایپ یه کارای این تیپی یعنی تایپوگرافی یا چیزی شبیه به این رو انجام میدادم. البته اینا هم که باز لوگوتایپ یا مثلا اینا یه کارهای دلیه سفارش دهندش نداره. من این سوال ازت بپرسم، این کار چه سالی؟ 97. آره. چقدر این فضا کمک میکنه به کاری که داری الان انجام میدی؟ یعنی این بعد از لوگوتایپاته یا نه قبل؟ نه این قبلش هم لوگوتایپ انجام میدادم، ولی نکته اینه که ببین لابلای کارهای لوگوتایپ تو یه ذهن تو باید اجازه بدی یکم از اون ساختارهایی که تو عادت کردی بهش فاصله بگیره و یه بازیای خودش رو داشته باشه. مثل کسی که میخواد بره سفر، الان انقدر کار کرده و احتیاج داره که این مسافرتی بره. به نظر من این فضاهای مسافرتی ذهنن که تو سفارش دهندش خودتی، راحتی، هر مقدار میتونی در واقع توش اتود داشته باشی، فضاهای مختلف رو تجربه بکنی و حتی اون عنوانی هم که می‌نویسی عنوان شاید خیالی باشه و اون سفریه که در واقع ذهن میره دیگه. این در تضاد با اون حرف نیست که آقا تو وقتی کار میکنی کلا حروفو بذار کنار و برو به یک کار دیگه ای مشغول شو و بعد برگرد سراغ اون. آره حالا من یه وقتی تجربیاتم اینجاست دیگه، یعنی اون لذت سفره رو باز اینجا میبینم. آره اون خیلی خوبه که تو اساسا با حروف کار نکنی، مثلا بری مجسمه سازی کار کنی یا چه میدونم مثلا بری بگردی، بری معاشرت کنی، بری آشپزی کنی. آره فضای دیگه رو تجربه. آره مونوگرام خودت هم برام جالبه، حالا سوال بزرگترش رو برشون نشه. آره من یکی دو باری تغییر دادم، ولی خب تو سالیان اخیر این به طور ثابت در واقع از این استفاده کردم. نمیدونم حالا هست دیگه صبحا. یه وقتی داشتم فکر می‌کردم که مثلا تصویر باشه، بعد دیدم خب من اصلا با تصویر انقدر کار نمی‌کنم، همش با حروف دارم کار. تصویر خودت چی؟ همین دیگه، من انقدری مثلا با تصویر کار نمی‌کنم، بیشتر با حروفه و اگر کسی یه مشخصه‌ای بخواد از من بدون اینکه من بهش توضیح بدم، احتمالاً اینجوریه که این مثلا این نشان رو نگاه میکنه میگه شاید داره در مورد حروف یه تلاشایی میکنه. آره تقریبا به به پایان اومد این دفتر. البته که من خیلی هاشو حقیقتا فرصت نشد که نه یه مرور خیلی سریع داشتیم، حیف که زمان به ما اجازه نمیده که
آره همه همیشه به این طور زمان ما رو آره خیلی عجیب. یه وقتایی مثلا میذارن دقیقه 90 میان کارو میخوان که براشون انجام بدیم و کلا هم اینجوریه که یه هفته وقت دارن. خب نمیشه اینجوری. آره چرا همه برنده یه هفته وقت دارن، از بزرگ تا کوچیک؟ تایمشون تازه یه هفته هم بعضا زیاده، 2 روز 3 روز. آره راجع به زمانش اینجوریه که معمولا 2 هفته لازمه تو برای اینکه خوب بتونی اتود بکنی. یه موقعی هم شده اینجوری بوده که 48 ساعته کارو میخواسته، خب اوکی باید اتود کنی دیگه، میپذیری که این کارو، اونم یه ویژگی هایی داره، اونم تو رو توی موقعیت اضطراری قرار میده که از قضا ممکنه اونجا اتفاقای باحالی بیفته، اونم یه نوع تجربه است. دیگه سوال خیلی زیاد ازم میپرسن تو دایره، این که من یه سفارش لوگوتایپ دارم، دقیقا میخوام همون دیالوگو باهات برقرار کنم، ببینم تو چی جواب. من سفارش لوگوتایپ دارم، قیمت چند؟ خب ببین باید توضیح بده. من اینجوریم که میگم که یه مقدار میشه توضیح بدی، مثلا لوگوتایپ میخواید، فارسیه، لاتین، یعنی سعی میکنم وارد گفتگو بشم. این تو باب گفتگو باید باز کنی، سری بری بگی که مثلا قیمت انقدر یا مثلا تعرفه انقدر گفته، خب اونو میگه خب باشه خدافظ. ولی به نظرم میرسه که تو باید بتونی گفتگو بکنی. حالا اونا اینجوریه که شاید لزومی نمیبینن که به یه طراح لوگوتایپ میرسن نوع سفارششون رو یا نوع بیانشون رو تغییر بدن. مثلا شما یه محصولی میخوای بری بخری، حالا لباس، میگه قیمت چند دیگه، درسته، وارد گفتگو نمیشی که. اگه اینجوری در نظر بگیریم خب طبیعتاً با یه طراح لوگوتایپ یا یه برخورد اینجوری داره. ولی خب سفارش دهنده اگر واقعاً آگاه باشه به هر حال بهتر میتونه خب من موضوع رو چون یه نیازی داره و تو میخوای این نیاز رفع شه دیگه، پس بایستی ورود کنی، آره توضیح بدی راجع به خودت، مطلع بکنی، خواستت رو بگی، نیازت رو مطرح بکنی و حالا راجع به هزینه‌اش و هر دغدغه ذهنی که داری حرف بزنی تا کار در بیاد. درود بر تو. آره خیلی لذت بخش بود دیدن ابتدای لوگوتایپات. قربونت برم. میتونیم یه کوچولو دیگه بریم سراغ فونت‌ها، ولی حالا هم بچه‌ها استراحت کنن، ما یه چرخی بزنیم. آره فضای باحالی داره، یه برگردیم به چرخی بزنیم تو این فضا. فونت‌ها. تو استودیو ازت این سوالو میپرسم، ولی اینجا دوست دارم بهم بگی که انتخابت بین لوگوتایپ و فونت کدوم دوست داری که تا آخر کدومو کار کنی؟ فونت. عجیبه یعنی چی جوابی خیلی عجیب. میدونی چرا؟ چون تو یک آدم رهاتری انگار تو لوگوتایپ هستی که شاید این فونت به خاطر هندسه و نکات فنی که داره اجازه نمیده که تو، شاید اینجوریه که صبح میخوام اون آزادیه رو بیارم اضافه کنم. یعنی یه ساختارایی داره فونت انگار از ذهن من یه مقدار بسته است، حالا میخوام اون تجربیات رو یه جورایی انتقالش بدم توی فضای گسترده تر توی حروف. ضمن که بسیار جذاب لوگوتایپ به خاطر اینکه نوع سفارش دهندش متفاوته و پروژه بسیار جذابی. دم شما گرم. بریم یه استراحت کنیم و برگردیم. مرسی هستم.